بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد كما صليت على ابراهیم و علی آل ابراهیم انك حمید مجید و بارک علی محمد و علی آل محمد كما بارکت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انك حمید مجید. عرض سلام دارم و ادب و احترام خدمت همه شما دوستداران قرآن مجید. امیدوارم که در برنامه‌های گذشته آموزش روحانی قرآن کریم همراه ما بوده باشید و درس‌ها رو با دقت ادامه داده باشید و تمرین‌ها رو انجام داده باشید. اگر به خاطر داشته باشید در برنامه‌های گذشته به همراه شما خوبان و سروران بعد از بیان مقدمات اولیه آموزش روحانی قرآن کریم به تلاوت سوره‌های کوتاه کلام الله مجید پرداختیم، سوره مبارکه حمد، و بعد از اون از پایان کلام الله مجید شروع کردیم سوره های پایانی قرآن کریم رو به همراه شما عزیزان. سوره مبارکه ناس، همچنین سوره مبارکه فلق، سوره مبارکه اخلاص، سوره مبارکه مسد، سوره مبارکه نصر، سوره مبارکه کافرون و سوره مبارکه کوثر رو به همراه شما عزیزان در درس های گذشته بررسی کردیم و تلاوت کردیم. هرچند که این سوره ها رو عزیزان از حفظ دارند میدانم و حتی سوره هایی که درس امروز ما هستند، سوره مبارکه ماعون و سوره مبارکه قریش، که این سوره ها رو هم حتما بسیار از شما عزیزان از حفظ دارید و سال هاست که دارید تلاوت میکنید، اما باز هم یادآوری میکنم که تجربه تلاوت از روی مصحف شریف و دقت روی تمام کلمات و بلکه حروف این سوره های مبارکه متفاوت خواهد بود. آنچه که ما حفظ کردیم غالبا چیزی است که شنیده ایم و از بچگی همونطور حفظ کردیم و احیانا اشتباه حفظ شده متاسفانه و همون رو داریم تکرار کنیم. خوب هست که همه عزیزان این درس ها رو با دقت توجه بکنن و همه برای که عزیزانی که روحانی هم بلد هستن، ما این درس ها رو به همراه شما عزیزان تکرار میکنیم تا یاد بگیریم و بتوانیم که یاد بدیم. خیلی ها بلد هستن که بخوانن، اما برای یاد دادن به دیگران دچار مشکل هستن و نمیدانن که چطور باید یاد بدن این سوره هایی رو که خودشون یاد دارن به دیگران. امیدواریم که انشاءالله ما در این مجموعه برنامه ها بتونیم و تونسته باشیم تا به همراه شما عزیزان یادآوری بکنیم طریقه یاد دادن رو و با هم تکرار بکنیم در این کلاس آموزش روحانی قرآن کریم آنچه که نیاز هست برای تعلیم روحانی کلام الله مجید. درس امروز ما انشاءالله سوره مبارکه ماعون خواهد بود و اگر وقت برنامه اجازه داد سوره مبارکه قریش رو هم به همراه شما عزیزان بررسی خواهیم کرد. آیاتش رو و تلاوت میکنیم. این آیات رو حرف به حرف، نه کلمه به کلمه بلکه حرف به حرف. سوره مبارکه ماعون رو به همراه شما عزیزان مشاهده میکنیم تصویرش رو. این سوره مبارکه ماعون هست، سورة الماعون، و طبق عادت همیشگیمون که از آداب تلاوت هست همیشه باید در آغاز تلاوت اعوذ بالله من الشیطان الرجیم گفت. ما هم با اعوذ بالله من الشیطان الرجیم تلاوت خودمون رو آغاز میکنیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. من نحوه خواندن بسم الله الرحمن الرحیم رو چون در ابتدای تعلیم سوره مبارکه حمد توضیح دادم دیگه توضیح نمیدم چون وقتگیر است و عزیزان انشاءالله به اندازه کافی این موضوع رو حتما تعلیم دیدن و براشون آسان خواهد بود تجزیه و تحلیل چگونگی خواندن بسم الله الرحمن الرحیم. الف وقتی که یک شش کوچک روش هست در عربی ما بهش میگیم همزه. این همزه گفته میشه و الف اینجا این همزه هست که یک فتحه روش قرار گرفته، این علامت فتحه است و روی هر حرفی قرار میگیره. آن حرف با صدای ا خوانده میشه. را را دوباره همزه احیانا به این شکل نوشته میشه، احیانا به این شکل نوشته میشه و احیانا روی یا حتی همزه قرار میگیره. هر جا که شما یک علامت شش کوچک دیدید متوجه میشیم که اینجا همزه هست. را ای. یا ساکن داره، این علامت بهش میگیم ساکن یا سکون و هر جا که همچین علامتی مشاهده کردید قاعده خواندن این علامت، آن حرفی که این علامت بر روی اون هست، چگونه خوانده میشه؟ به همراه آخرین حرکت ما قبل. چون از خودش به تنهایی حرکتی نداره، نیاز داره به کمک حرکت ما قبلش
آخرین حرکت ما قبل رو ما ازش کمک میگیریم. اینجا فتحه همزه هست، ای میچسبه به یا، ای را ای ت ارائیت ارائیت. این الف که یک صاد کوچک بر روش هست، این صاد از کلمه وصل گرفته شده، صاد وصل، و این الف رو ما بهش میگیم الف وصل. به این خاطر بهش میگیم الف وصل که در هنگام وصل ما قبلش به ما بعدش این الف خوانده نمیشه و غالبا وقتی که این قرار میگیره ما قبل و ما بعدش به هم میچسبه. هر جای این الف باشه ما قبلش به ما بعدش وصل میشه، به همین خاطر این در هنگام وصل خوانده نمیشه. اما اگر در ابتدای تلاوت قرار گرفت مثل اینجا در آیات پایینتر، اون موقع خوانده خواهد شد. ارائی تا، اینجا کلمه تا رو ما داریم که فتحه داره، این الف وصل خوانده نمیشه. اما این لام اینجا تشدید داره، این علامت تشدید هست، ما بهش میگیم تشدید. هر جا که علامت تشدید رو روی حرفی دیدید، آن حرف دو بار خوانده میشه. هر حرفی که تشدید روی او هست در اصل دو تا از همان حرف بوده. اینجا مثلا دو تا لام بوده که اولی ساکن بوده، دومی فتحه داشته، دومی فتحش هست، این لام دومی است به همراه فتحش. لام اولی که ساکن بوده حذف شده به خاطر راحت تر نوشته شدن و بعد از این که حذف شده علامت تشدید رو گذاشتیم تا دلالت بکنه بر حذف آن لام ابتدایی. و همین خاطر هر جا که حرفی تشدید داشت دو بار خوانده میشه، یک بار به همراه آخرین حرکت ما قبل، یک بار به همراه آن علامتی که خودش داره که اینجا فتحه است، احیانا شاید کسره و یا ضمه هم باشه. الان این لام تا رو ما میچسبونیم به لام، این ت میچسبه به لام. تل لا ذ کسره داره میشه ذ، اما هر وقت بعد از کسره حرف یا آمد، هر وقت بعد از کسره حرف یا بیاد، آن وقت اون کسره کش پیدا میکنه، صدای ای میگیره، میشه ذی ارائیت الذی یو. این علامت ضمه است، روی هر حرفی قرار بگیره صدای او میگیره، آن حرف بهش میگیم ضمه یا پیش. او یو که زال تشدید داره، یک بار به همراه ما قبلش خوانده میشه، کذ یک بار به همراه کسره خودش، ذ کذ ذ یو کذ ذ یو کذ ذ یو کذ ذ بو یو کذبو یو کذبو یو کذبو. به این الف مثل الف وصلی که در ابتدا آمد، مثل اینجا، این همینجا در هنگام وصل خوانده نمیشه. لام هیچ علامتی نداره، چیکار باید بکنیم؟ 4 حرف اگر در زبان عربی در مصحف شریف وقتی شما 4 حرف واو، الف، لام و یا رو مشاهده کردید، واو، الف، لام و یا اگر سر هم نوشته بشن میشن والی. این 4 حرف رو که لام یکی از اون حرف هاست، اگر دیدید واو و الف و لام و یا که هیچ علامتی نداشتن، چه بالای خودش چه پایین خودش، مثل لام اینجا هیچ علامتی نداره، آن وقت این 4 حرف خوانده نمیشن. فقط همین 4 حرف عزیزان، دقت بکنید، اینطور نیست که هر حرفی که علامت نداشت خوانده نشه، نه، فقط این 4 حرف واو، الف، لام، یا اگه سر هم نوشته بشن کلمه والی رو به خاطر بسپارید، ان شاءالله فراموش نخواهید کرد. لام اینجا علامتی نداره، خوانده نمیشه. دال تشدید داره، نیاز به آخرین حرکت ما قبل خودش داره، لام حرکت نداره، الف هم حرکت نداره، کسره با میچسبه به دال و به کمک دال میاد، یک بار به همراه کسره با خوانده میشه دال، بد، یک بار هم با کسره خودش بد. اما چون بعد از کسره یا آمده اینجا دوباره صدای ای میگیره، بد دی نه بدینی. نون آخر آیه است و همیشه ما در آخر آیات وقتی که توقف بکنیم، یعنی بخوایم که اینجا بایستیم ادامه ندیم نفس بگیریم دوباره ادامه بدیم، باید آخرین حرف رو ساکن بخوانیم. هر وقت در آخر آیات خواستیم که بایستیم نفس بگیریم و دوباره تلاوت رو ادامه بدیم، این حرف آخر رو باید ساکن کنیم. در بین تلاوت هم همینطور است، فقط ما رو آخر آیات نیست، هر جا که ما نفس گرفتیم در تلاوت گرفتن، یک جای روی یک کلمه ایستادیم و میخوایم نفس بگیریم و دوباره تلاوت بکنیم، آخرین حرف باید ساکن باشه. اینجا میشه چی؟ بدین
دین. دیگه نون رو حرکت کسرش رو فراموش میکنیم، فکر میکنیم ساکن هست و بدون حرکت میخونیمش، میشه به دین. یک بار این آیه رو از ابتدا با هم بخونیم. ارأیت ارأیت الذی ارأیت الذی یکذب بالدین یکذب بالدین. این از آیه اول. من مقداری تصویر بیارم بالاتر تا آیات رو کامل ببینیم. آیه بعدی زال فتحه داره، بعدش الف آمده. هر وقت هر حرفی که فتحه داشت بعدش الف آمد، آن حرف صدای آ میگیره. هر حرفی فتحه داشت بعدش الف آمد، آن حرف صدای آ میگیره. میشه چی؟ ذا ذا. اما دقت کنید که حروفی که فتحه دارن و بعد از آنها الف قرار میگیره، چه الف به این شکل کوچک نوشته بشه چه بزرگ نوشته بشه، فرق نمیکنه. هر وقت حرفی فتحه گرفت و بعدش الف آمد، اگر آن حرف از 8 حرف صاد، ضاد، تا، ظا، غین، قاف، خا، را، صاد، ضاد، تا، ظا، غین، قاف، خا و را، این 8 حرف اگر فتحه گرفتن بعد اینها الف آمد، اینها پر خوانده میشن. یعنی در هنگام تلفظ این حروف با صدای آ، دهان به سمت بالا باز میشه. میشیم مثلا میگیم صا، غا، قا، خا، را، به این شکل خوانده میشه. اما غیر از این 8 حرف، غیر از صاد، ضاد، صاد و ضاد، تا و ظا دسته‌دار و غین و قاف و خا و را، اگر حرف دیگری بود که فتحه گرفت بعدش الف آمد، آن حرف با صدای آ خوانده میشه اما پر نمیشه، باریک میشه. یعنی چی؟ مثلا در این مثال خودمون الان ما ذا از اون 8 حرف نیست، اون ذای دسته‌داره که از این حرف ها هست، ذای خواهر تای دسته‌دار. اما این ذال از اون حروف نیست، فتحه گرفته بعدش آ اومده، میشه فذا، نمیشه ضا، فذا نه، فذلک. فرق پر خواندن و باریک خواندن هم در همین است که پر دهان باز میشه به سمت بالا، باریک به پهلو باز میشه. فذلکل، اینجا هم الف میفته و کاف میچسبه به لام. فذلکل الذی یدع. دال ضمه داره میشه دو، یدع. این اینجا تشدید داره، یعنی یک بار به کمک حرکت ما قبلش، آخرین حرکت ما قبل که ضمه دال هست خوانده میشه یدع. یک بارم به همراه ضمه خودش او، یدع او، یدع او، یدع او. بریم حرف خط بعدی. اینجا اول خط کلمه الیتیم الف وصل هست. در هنگام وصل ما قبل به ما بعد خوانده نمیشه، چون در پایان خط قبل ما هنوز تلاوت رو ادامه میدیم. این الف در وسط قرار میگیره، در وصل ما قبل به ما بعد خوانده نمیشه. لام ساکن هست. علامت ساکن نیاز به آخرین حرکت ما قبل داره برای خوانده شدن. این لام حرکت علامت ساکن داره، نیاز به آخرین حرکت ما قبل داره که چی هست؟ الف که حرکتی نداره. از ضمه عین کمک میگیریم. عین ضمه عین میچسبه به لام کلمه الیتیم. عین میچسبه به این لام، میشه یدع ال، یدع ال، یدع ال. یا تی کسر ت بعدش یا اومده، صدای ای میگیره. یا تی یتیمه. اگر بخوایم ادامه بدیم تلاوت رو اینجا نه ایستیم میشه یتیمه. اما اگر بخوایم توقف بکنیم مثل آیه قبلی باید اینجا ساکن بخوانیم، میم رو باید یتیم بشه، میشه یدع الیتیم. این آیه رو ببینیم چطور خوانده شد از اول. فذلک الذی یدع الیتیم. اینجا میستیم. اگر من بخوام ادامه بدم میگم فذلک الذی یدع الیتیم ولا. اگر بخوام ادامه بدم نفس نگیرم یتیمه میشه، اگر ایستادیم میشه یتیم. و لا، لام فتحه داره بعدش الف اومده، صدای آ میگیره اما پر
نمیشه. ولا نمیگیم با لا. ولا یحض ضاد یک بار به همراه ضمه ها خوانده میشه، یک بار به همراه ضمه خودش. یحض حض یحض لا لام فتحه بعدش الف اومده. این یا خوانده نمیشه، الفش خوانده میشه. فتحه بعدش الف اومده، صدای آ میگیره. هر وقت روی یا الف اومد، آن یا خوانده نمیشه، الف خوانده میشه. این ا داره، فتحه داره ا، لام بعدش الف، صدای آ میگیره، پر هم نمیشه. علی طا فتحه بعدش الف، صدای آ میگیره. این بعدش الف اومده و خودش فتحه داره، صدای آ میگیره اما پر خوانده نمیشه. این از اون حروفی نیست که پر خوانده بشه و میشه طاعه میم میچسبه به لام، چون الف که در هنگام بسط خوانده نمیشه، لام ساکن نیاز به حرکت میم داره. طعامل علی طعامل مس میم با سین میچسبه. مسکین در آخر آیه نون رو ساکن میکنیم وقتی که میستیم. مسکین علی طعام المسکین. آیه اینگونه میشه ولا یحض علی طعام المسکین. آیه بعدی وی با میچسبه به یا. فوی لون این تنوین است، دو تا ضمه با هم یا دو تا کسره با هم یا دو تا فتحه با هم میشه تنوین. در اصل بوده فویلو، یک نون ساکن هم آخرش بوده فویلون. نون ساکن رو به خاطر راحت تر نوشتن حذف کردیم، به جاش یک ضمه اضافی گذاشتیم تا دلالت بکنه بر حذف آن نون ساکن. به همین خاطر میگیم تنوین، یعنی آوردن نون. وقتی دو تا ضمه با هم هست، یک حرفی بوده که یک ضمه‌ای داشته، لام با این ضمه‌اش همون اولم بوده، یک نون ساکنی بوده ما حذف کردیم، به جاش واو آوردیم. حذف کردیم یک ضمه اضافی آوردیم اینجا تا دلالت بکنه به حذف نون ساکن و به خاطر آسان‌تر نوشتن. به همین خاطر وقتی که دو تا ضمه می‌بینیم یک صدای نون ساکن بعد آخرش بیاریم. لون این لام ضمه سر جای خودش، لو اون ضمه دومی همون نون ساکن حذف شده است، میشه لون فوی لون. اما همیشه در تلاوت کلام الله مجید باید مد نظرمون باشه که هر وقت ما نون ساکن دیدیم، چه به شکل نون ساکنی که خالی تنها نوشته شده باشه، چه به صورت تنوین که گفتیم این ضمه دوم اینجا نون ساکنی بوده یا فتحه دوم یا کسره دوم، هر وقت نون ساکن دیدیم باید دقت بکنیم که یکی از این 4 قانون اجرا میشه. ما نون ساکن وقتی میبینیم، برای اینکه نون ساکن و یا تنوین رو راحت تر تلفظ بکنیم 4 قانون وجود داره. اگر بعد از نون ساکن بعدش حرف بعدیش حرف با بود، چون تلفظ نون و ب با هم سخت هست، ما چیکار میکنیم؟ به جای نون میم تلفظ میکنیم. مثلا در فارسی هم داریم، ما میگیم زنبور، اصلش کلمه زنبور هست، نون بعدش ب، اما هیچ وقت نمیگیم زنبور، میگیم زنبور، به جای نون میم تلفظ میکنیم. چرا؟ چون اینطور آسان تره. همین اتفاق در تلاوت قرآن کریم هم میافته. کلماتی که هر جا شما نون ساکن دیدید که بعدش حرف با بود، مثل من بعده، نون رو نون تلفظ نمی کنیم، تبدیلش میکنیم به میم، بعد با میم میخونیم من بعده، که غالبا عثمان طاها خطات این مصحفی که ما از روی اون برای شما عزیزان تدریس میکنیم میم رو میگذاره، در همچین موارد خودش یک میم میگذاره برای. اما این قاعده رو یادتون باشه، بعد از نون ساکن هر وقت با آمد به جای نون میم تلفظ میشه. ما این رو بهش میگیم قاعده اقلاب، از قلب گرفته میشه، تبدیل شدن یک حرف به حرف دیگه، این رو بهش میگیم اقلاب. اگر بعد از نون ساکن با آمد حرف با، نون تبدیل میشه به میم. قاعده اول. قاعده دوم، اگر بعد از حرف نون ساکن یکی از 6 حرف یا، را، میم، لام، واو و نون آمد که اگر سر هم نوشته بشه میشه یرملون، یکی از این 6 حرف اگر آمد، اون موقع به خاطر راحت تر تلفظ شدن حرف نون، ما نون رو اصلا کلا تبدیل میکنیم به حرف بعدیش. هر چی بود، یا بود به جای نون یه تلفظ میشه، لام بود به جای نون لام تلفظ میشه، را بود به جای نون را تلفظ میشه. این رو باش میگیم ادغام با غین. ادغام یعنی داخل شدن، دغم شدن، این داخل شدن یک حرف در حرف دیگر.
این قاعده رو بهش میگیم ادغام که با 6 حرف یرملون یا را میم لام واو و نون شناخته میشه. قاعده سوم، اگر بعد از نون ساکن و یا تنوین، هر دوتاشون یک چیزن دیگه، نون ساکن و تنوین هم همون نون ساکنه با یک حرف اضافه قبلش. اگر بعد از نون ساکن و یا تنوین یکی از حروف حلقی بود، 6 تا حرف ما داریم از 28 حرف عربی که از حلق ادا میشن، از حنجره ادا میشن. اینها چی هستن؟ همزه و های دو چشم، همزه و ها، عین و ها، هیجیمی، غین و خا، همزه و ها، عین و ها، غین و خا. 6 حرف از حلق ادا میشن. وقتی که بعد از نون ساکن یکی از حروف حلقی بیاد، چون خودش نون از پشت دهان ادا میشه، پشت دندانهای بالا، از برخورد زبان با پشت دندانهای بالا ادا میشه و این حروف از حلق، آسانه تلفظ کردن نون و این حروف. به همین خاطر نون همونطوری که هست خوانده میشه، اظهار میشه، در اصل ظاهر میشه. ما این قاعده رو بهش میگیم اظهار، یعنی ظاهر کردن نون، چون در این حالت خواندن نون آسانه. وقتی که بعد از نون یکی از حروف حلقی میاد، یعنی 6 حرفی که از حلق ادا میشن، همزه و ها، عین و ها و غین و خا، این قاعده رو ما بهش میگیم اظهار. قاعده اول اقرا، ادغام، اظهار. یه قاعده دیگه هم داریم، اگر بعد از نون با نیامد که تبدیل بشه به میم، یا حروف یرملون نیامد که تبدیل بشه به حرف ما بعدش، یا حروف حلقی نیامد که همونطوری که هست ادا بشه نون از مخرج خودش، حرف دیگری بود غیر از اینها، اون موقع نون اخفا میشه، مخفی میشه. کجا مخفی میشه؟ در بینی مخفی میشه. به جای اینکه صدا از دهان خارج بشه، از بینی خارج میشه. مثلا کلمه منکم، به جای اینکه ما بگیم منکم، میگیم منکم، منکم. این رو ما از چیکار میکنیم؟ میم رو، نون رو از بینی ادا میکنیم، نون رو می اندازیم صداش رو در بینی، منکم، منکم. نمیگیم منکم، منکم نمیگیم، میگیم منکم. هنگامی که تلفظ میشه هم مقداری صدا در بینی میمونه، منکم. از کجا بفهمیم که درست تلفظ میکنیم؟ اگر در هنگام تلفظ بینی رو بستید، صدا قطع شد، درسته. این صدا قطع میشه. اینو بهش میگیم اخفا. اخفا. این 4 قانون یادتون باشه. من فقط دیگه از این بعد اشاره میکنم که کدوم قانون اجرا میشه. برگردیم به سراغ مثالی که ما داشتیم صحبت میکنیم. فویلون. الان لام اینجا تنوین داره. فویلون، یک نون ساکن داریم، بعدش چی اومده در خط بعد؟ لام اومده. ادغام میشه. چرا؟ لام از حروف یرملونه. لام اینجا تبدیل میشه تنوین به لام. به همین خاطر لام تشدید گرفته. چون لام تشدید گرفته، ما دیگه اینجا این نون ساکنی دومی که ضمه دلالت بر اون میکرد رو در نظر نمیگیریم، چون تبدیل شده به لام. لام اول با ضمه‌اش رو مستقیم میچسبونیم به لام بعدی. فویلول، فویلول. دیگه نمیگیم فویلون. قرار شد به جای نون ساکن، چون بعدش لام اومده، لام تلفظ کنیم. نون رو تبدیل میکنیم به حرف بعدش برای راحت تر تلفظ شدن. فویلول که اینجا همون تشدید دلالت میکنه بر اون لامی که به جای نون آمد. فویلول لیل. لیل دوباره لام میچسبه به لام، چون این لام دوم ساکنه. پس اینجا 3 تا لام داریم. فویلول، یک لامی که اول نون بوده لام شد، یک لامی که خودش کسره داشت، یک لام هم که ساکنه. فویلول لیل. سال، لام میچسبه به صاد. لی کسره بعدش یا صدای ای. مصلین، للمصلین. نین آخرش ساکن میشه وقتی که ما میستیم. اگر خواستیم ادامه بدیم، نون اینجا فتحش گفته میشه فویل للمصلین الذین فویل للمصلین الذین. اینجا میچسبه نون به الذین. اما اگر ادامه بدیم، نخواهیم ادامه بدیم، اینجا توقف بکنیم. فویل للمصلین. الف وصل در ابتدا آمده. الف وصل وقتی که در ابتدا میاد، چیکار باید کرد؟ باید بهش حرکت داد. چه حرکتی بهش میدیم؟ نگاه میکنیم اگر بعدش لام بود، چه لام خوانده بشه چه نشه مهم نیست، بهش یک فتحه میدیم. اینجا میشه الذین، الذین، الذین. الف وصل وقتی که بعدش لام اومد فتحه میگیره. همیشه هر وقت الف وصل بعدش لام بیاد صدای فتحه میگیره. اگه بعدش لام نبود چیکار کنیم؟ نگاه میکنیم به اولین حرکت ما بعدش، فتحه و کسره و ضمه‌ای که بعدش میاد. اولین حرکت ببینیم آیا بعد از الف وصل اگر لام نبود، بعدش اولین حرکتش چیه؟ کسره است، فتحه است یا ضمه؟ کسره بود بهش کسره میدیم، ضمه هم بود بهش ضمه میدیم. اگه فتحه بود دیگه بهش فتحه نمیدیم، چون فتحه فقط مال وقتی است که لام داشته باشه. الذین،
الذین هم عن. اینجا دقت کنید که نون برش چی آمده؟ صاد آمده. نه ظروف یرملون هست، نه ظروف حلقی است و نه با هست. به همین خاطر ساکنش هم اینجا مخفی شده. اینجا اخفا میشه، نون از بینی ادا میشه. این مقدارم صدا رو نگه میداریم. به همین خاطر شیخ عثمان طاها خطاط این مصحف شریف ساکن حرف نون رو هم مخفی کردن. اینجا ساکنش رو ننوشت. چرا؟ تا به ما نشون بده که اینجا اخفا میشه. هر جا نون رو شما دیدید که علامت نون ساکنش رو شیخ عثمان طاها ننوشته بود، به خاطر اینکه اونجا اخفا میشه. عن صاله فتح بعدش حرف صدای آ میگیره. صاله تهم عن صلاتهم فتح بعدش حرف صدای آ میگیره. ساهون سین پر حمله میشه. ساهون ضمه بعدش واو صدای او میگیره. ساهون اگر بیستیم ساهون میشه، اگر ادامه بدیم ساهون نمیشه. آیه بعدی همچنین در آیه بعد هم مثل آیه قبل اینجا مثل بالا الذین الف وصل فتحه میگیره. الذین هم یو را فتحه بعدش الف صدای آ میگیره. را از اون حروفی است که پر خوانده میشه. را از جمله حروفی است که پر خوانده میشه. یورا این علامت مد هست، یعنی اینکه باید اینجا بکشیم این حرف رو، یعنی بعد اینجا این الف علامت مد روی الف واو و یا میاد. واو الف یا فقط مد میگیرن و هر وقت این علامت رو دیدیم روی حرفی و الف و واو و یا آن الف و یا واو و یا رو به اندازه بسته شدن 3 تا انگشت در حالت طبیعی میکشیم. یورا او ضمه بعدش واو صدای او میگیره. یورا اون چون آخر آیه است اینجا ما می استیم، اما اگر خواستیم ادامه بدیم فتحش خوانده میشه. الذین هم یراؤون اگر بیست و یم نه او این ضمه داره بعدش واو صدای او میگیره. او یم نعو نه الف در انگام بس خوانده نمیشه. لام ساکن نیاز به فتح نون داره میچسبه به لام. نل فتح بعدش الف صدای آ میگیره، اما میم از اون حروفی نیست که پر خوانده میشه ما یمنعون الماعون این ضمه داره بعدش واو صدای او میگیره. این هم از این آیات. یک بار از ابتدا این سوره رو به همراه شما عزیزان تلاوت بکنیم، سوره مبارکه ماعون رو. بسم الله الرحمن الرحیم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. این هم از سوره مبارکه ماعون. من دوست داشتم که سوره قریش رو هم به همراه شما عزیزان داشته باشیم، اما فرصت برنامه اجازه نمیده. ان شاء الله در برنامه بعد به همراه شما عزیزان سوره قریش و سوره های دیگر رو هم مرور خواهیم کرد. همراه ما باشید تا پایان این مجموعه برنامه آموزش روحانی قرآن کریم در سوره های کوچک که پایان کلام الله مجید و چند صفحه از ابتدای سوره بقره تا ان شاء الله عزیزان هر سوالی درباره تلاوت قرآن کریم در بعد روحانی دارید ان شاء الله براتون حل بشه و به راحتی بتوانید که هر جایی از مصحف شریف رو باز کردید تلاوت بکنید. تا برنامه بعد الله یار و نگهدار شما.